درود، وقتتون بخیر. امروز 19 نوامبر 29 آبان ماه در خدمتتون هستم. یه سر بزنیم به فارکس فکتوری ببینیم اخبار سه‌شنبه چه چیزایی هست. ما ساعت 1 روی دلار حالا خبری رو داشتیم، بعدش دیگه وارد حوزه یورو شدیم که نسبت به حالا اخباری که هست خیلی آنچنان مهم نیست، ولی خب اخبار سی پی آی قاعدتا مهم هست. سی پی آی سالانه و سی پی آی کور سالانه داره میگه که پیش بینی‌ها و حالا قبلی یکی بوده. اگه همین جوری باشه، یعنی اعداد تغییر نکنه و همین پیش بینی ها باشه، خب ما اینجا داریم میبینیم که خونساه، ولی خب با افزایش تورم میتونه ضعف یورو رو بهمون نشون بده. بیایم پایینتر روی دلار ببینیم چه اخباری داریم. یه دونه اخبار روی دلار، شاخص مجوزهای ساخت و سازه، بعدیش هم آمار پروژه‌های مسکونی شروع شده که مال اکتبر، و اون یکیش هم مال مدل جی دی پی فدرال رزرو آتلانتاست. خب جی دی پی قاعدتا اخبار مهمی هست، ولی به خاطر اینکه حالا مال یه دونه ایالته، من حس میکنم آنچنان تأثیری نداشته باشه. اگر که پیش بینی ها حالا صورت بگیره، یعنی عددش آنچنان تغییری نکنه، اگه پیش بینی هایی که هست همون عدد باشه، یعنی واقعش همون عدد بشه، پس من آنچنان تغییری ها نمیبینم. پس فعلا چیزی که من انتظار دارم نسبت به امروز اینه که دلار حالا خونسا باشه، همون روند قبلیش رو ادامه بده، و یورو اگر نرخ بهره واسه تورم چیز شه، ما ضعف یورو را ببینیم. خب بریم هفتگی طلا رو نگاه کنیم ببینیم چه تغییری کرده از دیروز تا حالا. من دیروز گفتم اینجا یه شادو زده، کندل تازه باز شده بود، گفتم اگه بخواد میتونه از اینجا حمایت شه و حمایت رو به بالا رفت. کلیات هفتگی واسه طلا سودیه، به جز ایدی که حالا یکم حجمش داره میگه ضعیفه یا داره رو به پایین میره، کلیاتش سودیه. اما ما توی هیکل‌نشی خلافش داریم می‌بینیم. حالا این ضد و نقیضه، پس تو تایم پایین تر هم واسه ما ضد و نقیضی بیشتر میشه. هیکل‌نشی داره میگه نزولیه، حالا هنوز برنگشته کندلش رو صبر کن، چون 3 روز دیگه هم مونده سبزش نکرده این کندل رو. حالا باید دید میتونه در ادامه راه چه حرکتی رو به ما نشون بده. فعلا کلیاتش اینه که از کی جنسن حمایت شده، داره به بالا حرکت میکنه. بیس کجا هست؟ یه بیس اینجا هست، یه بیس اینجا هست، یه بیس هم اینجا هست که این مثلا این بیسه توی یه ساعته قاعدتا مهم نیست، اینم توی هفتگی اهمیت زیادی داره. اگه بخواد پاشه حرکت کنه رو به بالا، اینجا رو باید یه تستی بکنه با، اگه میخواد حالا بشکنه و این شکست قوی باشه. در حالا بقیه اجزا، چینش و گارد سعودی، شیبا اینا هم که حالا فلت شدن ولی اوکی ان، سعودی ان. کراسی هم که انجام شده بود از قبل کراس برابری بوده، خب قدرت زیادی واسه ما داشته تا اینجا آوردمون بالا. فاصله کندلا همه چی هم اوکیه، فقط یکم فاصله کندلا تا خطوط بیشتره، فاصله خطوط هم مناسبه. بریم روزانه رو نگاه کنیم. توی روزانه اینجا جایی بود که من گفتم توی ابر ممکنه نوسان بده. کندل از این حمایت دقیقاً پا شد به بالا حرکت کرد. من خوب دیدم نسبتاً نزولیه، هنوزم 4 تا که دارم میبینم نزولیه. ببین ما یه پیش بینی داریم که ممکن تو حالا ساعت‌های بعدی تغییر بکنه. یه چیزی هم الان دارم با ایچیموکو میبینم، فعلا دید نزولیه. چرا میگم نزولیه؟ چون اینجا توی روزانه اینا تازه کراس نزولیشون انجام دادن، شیب رو به پایین دارن، میخوان حالا رو به پایین حرکت کنن. اما کلیات مثلا 6393 فعلا سعودیه، خیلی اینا دیرتر میان کراس میکنن. من میخوام مثال نشون بدم. ببینید اینجا روند از اینجا پا شده، اینا هنوز چیز نکردن، اینجاها مثلا اومدن کراس کردن. یا ادامهشو مثلا میخوام نشون بدم، از اینجاها ریخته، اینجا تازه سعودی شده، اینجا تازه اومدن نزولی شدن. پس 6393 سعودیه، ولی خب نمیشه دید آنچنانی گرفت. این میتونه از همینجا پاشه بیاد بالا. اگه تنکانسن برگرده پشت کندل را حمایتشون کنه، بعد فلت کی جنسن هم بشکنن، میتونن رو به بالا حرکتش ادامه بده، مثل اینجاها که اتفاق افتاده. ولی خب ما اینجاها اگه ببینید قدرت نداشتیم، پس کندلا هم نسبتا کوچیک بوده، ولی اینجا قدرت داریم. حالا درست ریزشی رو به پایینه ولی قدرت داریم. من توی هفتگی حرفم هم اصلاح کنم، ببین درسته اینجا وارد منطقه اشباع شده و داره رو به پایین حرکت میکنه، ولی قدرت هست، زیر 25 نیومده. پس ما قدرت رو فعلا داریم توی بازار. حالا رو به پایین هست، داره کم میشه، کم نشده هنوز. همین حرفم روی روزانه هم صدق میکنه، یعنی میتونه از همینجا حمایت شه بره بالا، اینا تا بیان حرکت کنن طول میکشه. اگه همینجوری ادامه پیدا کنه، بعد از اینکه مثلا بیاد اینجا حمایت شه، بیاد رو به بالا حرکت کنه، اینجا باید بازی کنه بره رو به بالا، نه میتونن اینجوری رو به پایین بیاد
حرکت کنه و مثلا اینجا بازی کنه، اینجا رو تست کنه، بعد از اینجا بره میتونه حالا کف هفتگی ها تست کنه، میتونه مثلا حمایت نشه و بشکنه رو پایین حرکت کنه. پس واسه روزانه فعلا کلیات نزولیه، چون ابر انگار میخواد کراس کنه، کراس تنکنوکی هم ما دیدیم. کلیات فعلا نزولیه، ولی اگه سودا داد ما جوری نیست که بگیم نه باز نمی‌کنیم، قطعا ما سودش هم باز میکنیم. نهایتش یه استاپه که با مدیریت سرمایه‌مون حل میشه. بریم 4 ساعتش رو بخوایم نگاه بندازیم. 4 ساعتش خب من دیروز اینجاها بود که تحلیل واسهتون گرفتم، اینجا بود که تحلیل واسهتون گرفتم، یه کندل حالا دوجی شکل قرمز بود و تازه میخواست کراس انجام بده. من دید نزولی داشتم و خب چون کندل اومده بودن زیر، ببخشید چون تنکنسن اومده بود زیر کندل ها و داشت از پایین حمایتشون میکرد بالا، من میتونستم دید سودی هم نسبتا ببینم. حمایت هم گفتم امکان داره بشه تا مثلا اینجا یه لول حمایت شه، اینجا یه لول حمایت شه، یعنی اینجا دیگه بهترین لول حمایتیش میتونه باشه. امروز فعلا حالا دارن به بالا حرکت میکنن، چون اینجا رسیدن. من دو تا دید میتونم نسبتا بهشون داشته باشم. اینکه بخواد حالا بیاد اینجا، از اینجایی که هست بخواد بیاد اینجا رو هم تست کنه، یعنی بیاد حالا یا کندل بزنه یا شادو بزنه، یا حالا از لولی که الان هست بالاتر بیاد، میتونه تا اینجاها بیاد، میتونم نه از همین لولی که هست، از همین لولی که هست که میشه اینجا، بیاد مثلا یه ریزشی انجام بده. الانم داریم میبینیم ریجکت شده، 2 ساعت دیگه کندل بسته میشه تا اینو بعدم بیان کراس کنن. قاعدتا یکم زمان میبره، طول میکشه، ولی میتونه همچین اتفاقی بیفته. من یه 2 ساعته هم اضافه کنم ببینیم 2 ساعته داده ها چنین بهمون میده. کندل 2 ساعته حالا نصف 4 ساعت به حساب میان. چیزی که دارن نشون میدن اینه که ابر اومده شکسته، ولی خطوط هم خب شیبشون رو دارن، این کراس هم انجام شده، همه چیز ایدئاله، رو به بالا دارن حرکت میکنن. اگه همینجوری ادامه پیدا کنه از اینجا ریجکت نشه، من اینو بیارم پایین تر، اینجا لولمون میشه، اینجا لولمون میشه. اگه از این لولمون حالا حمایت بشن، رو به بالا میتونن حرکت کنن. اگه نه مقاومتی مثلا صورت بگیره که الان ما داریم میبینیم ریجکت شده، میتونه رو به پایین حرکت داشته باشه. اما این رو به پایینی چجوریه؟ ما اینجا ابر قرمزی ها داریم، قاعدتا نمیتونه بیاد از اینجا بگذره، میتونه حالا بیاد داخلش نوسان کنه. پس لول ریزشمون اینجا غیر فعال میشه. میتونه بیاد رنج بزنه، بعد بیاد اینجا یه حالا به سویچ اب یه پول بک بزنه، رو به بالا حرکت کنه که این خودش زمان بره، تا شب ممکنه طول بکشه. پس فعلا چیزی که دارم میبینم توی 2 ساعته اینه که این بیاد اینجاها حالا یا رو به پایین حرکت کنه، چون قاعدتا نمیتونه بیاد بشکنه ابر قرمزو، بیاد اینجاها رو به پایین آروم آروم حرکت کنه، از اینجا بشکنه، میتونه رنج بزنه، بعدم بیاد بشکنه، میتونه هم از اینجا رنج بزنه و رو به بالا بره، یا همین 2 ساعت دیگه اینجا رو بشکنه رو به بالا بره. پس ما 4 تا حالت داریم: رنج نزولی، نزولی شارپی، رنج سودی و سودی شارپی. چون اخبار هم آنچنان مهم نبود و حالا فعلا همون بیس کلی رو داریم، انتظار من یه سود ملایم رو به بالایی هست، به شرط شکست این لول ها، این لول و این لول. من خب من الان توی 2 ساعته نزول نمیبینم، تو 4 ساعت هم نزول نمیبینم، میتونم بیاد از اینجا بشکنه بره. خب من جون روند گرفته میشه قاعدتا، مثلا بیاد اینجا بشکنه بره، جون روند گرفته میشه که بخواد مثلا ادامه روند سودی، یه جور اصلاح سودی به حساب میاد. میتونه هم نه از همینجا برگشت بخوره. فعلا حالا 4 ساعت 2 ساعته فعلا دیر سعودی ها دارن بهم میدن تا ببینیم در ادامه روند چی میشه. من حالتاشو بهتون گفتم. ببین الان چیزی که من الان دارم میبینم ممکنه 2 ساعت دیگه 3 ساعت دیگه با یک کندل فرق کنه، این یک کندل قرمز بزنه، این خطوط هم برمیگردن رو به پایین. پس من الان دارم میگم، پیش بینی هم واسهتون انجام دادم، گفتم اگه فلان اتفاق افتاد ما چجوری میتونیم نسبت بهش واکنشمون رو نشون بدیم. در غیر اون صورت همه چیز توی حالا ایچیموکو ایداله و به بهترین شکل خودش هست. فاصله اینا همه چی اوکیه دیگه، وقتتون رو نمیگیرم توی 1-2 ساعته. بریم 1 ساعته رو بخوایم نگاه بندازیم. 1 ساعته من دیروز اینجاها بهتون سیگنال دادم، من دید نزولی داشتم، ولی بهتون گفتم اگه بخواد سودی بره ما میگیریم سودشو، ما دلیل بر این نیست که مثلا سودشو نگیریم. پس این شد پوزیشن لانگمون، استاپ اینجا، این پیوت پوینت 4 بود، من تا همینجا مثلا گرفتم، میشد ریسک بیشتری کنید تا اینجا هم بگیرید واسه خودتون، ولی خب من تا همونجا گرفتم. خب پس چی شد؟ اینجا 1 ساعته ما خورده به اینجایی که من در نظر داشتم، فاصله زیاد شده قاعدتا، خطوط شیبشون سعودیه، گاردشون سعودیه، ولی فاصله خطوط با هم زیاد شده، فاصله کندلا با کیجن زیاد شده، فاصله کندلا با 6093 زیاد شده، فاصله کندلا با ابر زیاد شده. من اینجا بکشم
اینجا رو بخوایم در نظر بگیریم زیاد شده. همه چی نشان از زیاد شدن داره. اسپن بی تقریبا فلت شده. انتظار من اینه که اگه نتونه اینجا رو بشکنه واسه ما، نتونه اینجا رو بشکنه، ریجکت میشه، رو به پایین حرکت میکنه. حالا تا کجا میتونه این ریجکتش؟ تا اینجا باشه، تا اینجا باشه، یا تا اینجا باشه. من 2 ساعته رو یه بار دیگه بهتون نشون بدم که داره ریجکت میشه. اینجاست که میگم اگه از اینجا ریجکت شد، ما میبینیم که به مرور رو به پایین حرکت میکنه. میتونه بیاد داخل ابرم مثلا چیز کنه، ولی نمیتونه بشکنش. یعنی زیر حالا 2564 تا 2570 قاعدتا نمیتونه بیاد. زیر اینجا بهتر بگم، زیر 2580 نمیتونه بیاد. اگه ریجکت شد میتونه بیاد اینجاها نوسان کنه. بعد از اینجا حالا یا حمایت شه، ما حمایتش رو ببینیم، بعدا رو به بالا حرکت کنه، نه بیاد بشکنش رو به پایین بره که ما دیگه تو اون لحظه با خودمون نگاه کنیم. پس من آنچنان نمیتونم چیزی بهتون بگم که حالا میتونه چه اتفاقی بیفته. فعلا همه چی سعودیه، ولی این سعود مثلا یه ساعتش وارد منطقه اشباع شده، داره کندل بارها مساوی واسه ما میزنه. پس دیگه روندش هم مثلا تو یه ساعته رفته، فاصله هم زیاد شده. روند قبلیش هم سعودی بوده، یکم آروم آروم تعداد کندل قرمز بیشتر شده. لگار هم بخوایم در نظر بگیریم 1 2 تا 3 تا 4 تا 5 تا 6 تا 7 تا. حالا به نظر من لگ هست که میتونه برگشت رو داشته باشه، حالا برگشت اصلاحی یا داشته باشه. حالا بیاد اینجاها بازی کنه، میتونم بیاد مثلا اینجوری اینجا بشکنه و رو به پایین بره. با تاییدش ما میتونیم پوزیشنمون رو باز کنیم. بعد ادامه روند رو دید که مثلا میتونه چه حرکتی ها بزنه واسه ما. من برم 15 دقیقه اول پیوت پوینت هامون رو بکشم. این پیوت پوینت هامونه. فاصله پیوت پوینت ها تقریبا یکم میشه گفت زیاده واسه 15 دقیقه. حالا واسه نزولش که به نظر من زیاده. پیوت پوینت 3 هم خیلی بالاست، یعنی دایره نوسانی امروز زیاد، یا پس پیوت پوینت هم داره بهمون نشون میده. من بردارم اینم پیوت پوینت های امروزمون که این آره 1 تا آره 3 مونه. اینجا هم اسامون هست. من رنگ اینو عوض میکنم واسه شما. نه اینو بده پاک کنم، اینو استفاده کنم. بعد از شکست اینجا واسه لانگ میتونه واسه ما موقعیت خوبی ها بده. بعد از شکست کف ماهیانه هم واسه شورت میتونه موقعیت خیلی خوبی ها بهمون بده. میشه بعد از مثلا اینجاها ابرم بخوام نگاه کنم، ببینید من انتظار اینو دارم که ریزشی شه. من دیروز انتظار داشتم، خب به حرکت سعودی انجام داد، ولی امروز بیاد اینجا نوسان کنه، میتونه بیاد اینجاها تا اینجا یه حرکتی رو داشته باشه. پس الان چیزی که من دارم میبینم توی نیم ساعته اینه که وارد منطقه اشباع شده. کندل ها ما بین تنکانسن و کیجنسن رسیدن. اگه کیجن حمایتشون نکنه میتونن رو به پایین حرکت کنن. رو به پایین حرکتشون رو که انجام دادن، بعد از شکست اول کف ماهانه دنبال تایید میتونیم باشیم که شورتش رو باز کنیم. اگه نه از کیجنسن حمایت شن، رو به بالا بخوان حرکت کنن با 1 2 تا کندل سبز، خطوطم حالا شیپ سعودی به خودشون میبینن. ولی حالا فعلا حالا حاضر داره میبینیم که یک کندل قرمزه و کندل بعدی هم حالا 9 دقیقه دیگه بسته میشه، ولی تمایل به قرمز بستن و نزول داره. اگه حمایت نشد میتونه رو به پایین حرکتشو داشته باشه واسه ما امروز. این واسه نیم ساعت هست. 15 دقیقه رو بخوایم یه نگاه بندازیم، خب داره ریزشی میشه، میتونه کندی روند رو بهمون نشون بده. اینجا خطوط هم فلت شدن، یه گپ زیادی هم بین 60 تا 93 افتاده. هر موقع این گپ زیاد شده مثل اینجاها، حالا کندلا بازی کردن تا این گپ اومده پر شده. الان این گپ هست، اگه این بخواد ریزش شه میتونه دقیقاً از این دهانه رد شه، یا حالا اینجا هم باز میتونه باشه. از اینجاها کلا اینجا باریکه، از هر جایش میتونه باره، اینجا هم میتونه بره. پس اگه بخواد رد شه کار راحتی رو داره. فقط چون اینجا لول های مهمی ها داریم، من زودتر اقدام به باز کردن نمی کنم. مثلا من بیام 5 دقیقه میتونم بهتون اینجا یه سیگنال بدم، بگم اینجا شکست باز کنید. اگه دوست دارید میتونید باز کنید، من سیگنال رو بهتون میدم. این دیگه به خودتون بستگی. مثلا اینجا رو من میتونم، اینجا رو مثلا من میتونم یه جور سیگنال واسهتون در نظر بگیرم. تو 5 دقیقه میتونید مثلا اینجا اگه شکست اینجوری با یه استاپ اینجا مثلا تا این کف رو مثلا در نظر بگیرید واسه خودتون. من خودم بیشتر ترجیحم رونده بلند مدت تره. پس تو 15 من 5 دقیقه هم سخت ترید میکنم.
مگر اینکه 15 دقیقه بهم ورود نده. من منتظر میمونم 15 دقیقه بیاد ابر رو بشکنه، لولای مهمم رو رد کنه، بعدا مثلا من دنبال پوزیشن باشم. فعلا 15 دقیقه رنج. اتفاقی که میتونه واسه ما رقم بزنه، حمایت نشه از کیجن، چون اینجا داریم یه حمایتی میبینیم. حمایت نشه از کیجن، میتونه رو پایین حرکت کنه، خطوط هم سریع کراسشون انجام میدن، ریزشی میشن. اگه همینجا یه کندل سودی بزنه، با کندل بعدیش خطوط هم سودی میشن، ما رو به بالا میتونیم حرکتمون رو ببینیم. این بود از تحلیل طلا. امیدوارم واسهتون مفید بوده باشه. اگر تحلیل خوشتون من میتونید لایک کنید. اگه نظری انتقادی چیز دارید میتونید توی کامنت واسه من بنویسید. اگه هم کلا از تحلیل خوشتون نیامد میتونید دیسلایک کنید. موفق و پیروز باشید.